درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. پیرو سوال چند مخاطب خواستم در مورد سرمایه گذاری و خرید طلا به چند نکته اشاره کنم. اولا ما همیشه گفتیم خرید طلا برای حفظ سرمایه‌تون هست که توسط تورم خورده نشه و ما در مورد سرمایه گذاری در بازار طلا برای سود هیچ صحبتی نکردیم، چون عملا واقعیت نداره. یعنی فقط برای اینکه تا زمانی که بتوانید چه کار صحیحی انجام بدید و درآمدزایی کنید میتونید سرمایه‌تون رو به طلا تبدیل کنید تا از این تورم هایی که هر سال بیشتر میشه بر اساس سرمایه‌تون رو مصون نگه دارین. و یه نکته دیگه هم خواستم بهش اشاره کنم که تقریبا بیش از 95% بازار طلای ایران یک بازار ورشکسته هست و همه از صبح میرن در مغازه میشینن. با این هزینه هایی که به کارمزد طلا داره و درست کردن جواهرات زینتی و به قول معروف این هزینه هایی که برای طلا به حال درست میکنن، خیلی از مردم دیگه نمیرن طلای تزیینی رو این همه بابتش پول بدن. برای همین بازار طلا فروش عملا بازار ورشکسته است. بعضیا گفتن اعتصاب کردن، به قول معروف اهدافشون رسیدن. خیر، این واقعا اعتصابشون به این معنی نیست که بخاطر مالیات رو به قول معروف کنترل کنن. نه، طلا فروشا، حالا کسانی که حالا دوست آشنایی در این بازار دارن میدونن خیلی طلا فروشا یه سری جابجایی هایی دارن بین خودشون هست که بیشترش هم توسط اسنپ و آدم مورد اعتمادشون به نام کیفی جابجا میشه، طلا میبرن میارن. در قانون جدید که گفتم جمهوری اسلامی از سال پیش FATF رو، یعنی بعد از اینکه مهسا امینی در اتفاقات مهسا امینی در ایران رخ داد، FATF رو در حال اجرا کردن است. اصلا فرق هم نمیکنه این دولت بود یا دولت دیگه، فقط این دولت اومد که تمام این مسیرهای پرپیچ و خم رو به اسم انقلابی سریعتر انجام بده. وقتی شما در FATF عضو میشین و تمام الگوریتماش رو باید پیاده سازی کردین در کشور، قوانینش رو باید رعایت کنین. شما باید تمام تعاملاتتون، تبادلاتتون ثبت بشه. دیگه نمیشه شما طلا بدین و طلا بگیرین، میشه پولشویی. یعنی شما باید به ازای طلا پول بدین، به ازای خرید طلا باید پول بدین. برای همین دولت‌ها در سطح جهان روی طلا دست گذاشتن و جمهوری اسلامی هم به تبع پیوستن به FATF موظف شده این قوانین رو رعایت کنه. و عملا در بازار طلا فروشا چون عملا کاری نمی‌کنن طلا فروشا، شما نگاه کنید به خاطر اون مالیات نبود. ما الان مشکل اینه که شما طلا فروش تمام اون سرمایه‌ای که داری رو باید اظهار بدی، اظهارنامه بابتش بدی که شما مثلا اینقدر کیلو طلا داری، اینقدر شمش داری، و این اظهارنامه رو اگر ندی فردا روزی اگر دچار سرقت بشی یا به هر دلیلی این کیفی ها که طلای شما رو جابجا میکنن حتی توان شکایت کردن ندارید، چون میشه پولشویی. ولی وقتی شما اظهارنامه داشته باشین، یعنی این کلکی هست که دارن پیاده میکنن. این اتفاق در اروپا افتاده، من دارم از اون برداشت میکنم در مورد ایران میگم که چه اتفاقی قراره بیفته. اگر دقت کرده باشین، اگر چنین چیزی رو ثبت نکرده باشین، اصلا شکایتی نمیتونین بکنین و عملا سرمایه‌تون رو هواست. این فشاریه که دولت ها میارن و که مردم رو ملزم کنه. اگر یادتونم باشه چند وقت پیش خیلی از طلا و جواهراتی که در بانک ملی بود سرقت شد و بعداً برگشت. این علاوه بر اون که اسنادی که خارج شد، حالا کاری به اون بحثش ندارم، این یک بر صورت چراغ سبزی بودش به کسانی که بر صورت میان طلاهاشون اظهارنامه بابتش میدن و اعلام میکنن که چقدر دارن، یعنی در یک سیف سایدی قرار میگیرن. برای همین در مورد طلا وارد این حاشیه‌ها نشید. اگر پول اضافی دارین سعی کنید طلای کار کرده شمش بخرید و به عنوان پس انداز نگه دارین. ولی خب باز هم نگهداری اینها در به حال محل کارتون یا خانه یک ذره به حال مشکله. ولی اگر تواناییشو دارین برای سرمایه گذاری طلا بخرین، درآمدزایی اینجا اصلا منظور ما نیست. تا این 2-3 ماهی در موردش داریم صحبت میکنیم و این قوانینی که اجرا داره میشه تماما قوانینی هستش که FATF به جمهوری اسلامی داده و تماما اجرا داره میشه. خیلی وقته، تقریبا 1 ساله و امروز هم دیدیم که قوه قضاییه هم سامانه ارائه داد برای کسانی که در خارج از ایران زندگی میکنن که در این سامانه ایرانی‌ها میتونن با ویزا کارت و مستر کارت پول واریز کنن به حساب
جمهوری اسلامی. یعنی حالا در واقعیت میان یک کاتالیزور میذارن این وسط، یک شرکت فرضی میذارن، ولی عملا این یک واقعیتی که جمهوری اسلامی افکتیو و پذیرفته. ولی به هر صورت گول این فشارهای بازار طلا رو نخورید اگر سرمایه بیکار دارید و سرمایه‌ای که فعلا در گردش نیست و به قول من یا پول تو بانکتونه یا ملک که به قول من به عنوان سرمایه‌تون هست رو تبدیل به طلا بکنید. مطمئنا قیمت طلا بالا خواهد رفت، یعنی از تورم هم اندازه تورم رشد خواهد کرد و مسئول نگه می‌داره شما رو از به قول معروف عقب ماندن. وگرنه خب در عصر جدید و در عصر تکنوکراسی سرمایه که در گردش نباشه به عنوان سرمایه درآمدزا محسوب نمیشه و ارزشی هم نداره. شما فقط باید پولتون رو زمانی به قول معروف یعنی طلاتون رو زمانی بفروشید که بتونید کاری براش انجام بدین، ولی اگر به عنوان اینکه درآمدزایی کنین خیلی این اتفاق نمیفته. شما طلا رو بفروشین به اندازه همون وجه میگیرین که با اون تورم بعد دوباره کالا بخرین. برای همین خیلی صحبت کردن که گفتن نه طلا میاد پایین قیمتش رو برای درآمدزایی این کارو باید بکنیم. گفتم خیلی این اصلا بحث درآمدزایی نیستش. در عصر تکنوکراسی بهتون گفتم باید ببینید سیستم چه مشکلی داره، مشکل‌ها رو پیدا کنید و برای مشکل‌ها راه حل ارائه بدین. یعنی کسانی که در این از توانایی پیدا کردن راه حل دارن برای مشکلات سیستم و مشکلاتی که مردم باهاش در ارتباط هستن میتونن اقتصادهای بر صورت قوی رو بر خودشون ایجاد کنن. دقیقاً این کاری که مثلا آمازون چندین سال پیش کرد، اومد در یک بستر یه سری بر صورت فسیلیتی ها رو داد، یه سری خدماتی رو داد که نبود و خیلی از مشکلات مردم رو حل کرد. در داخل ایران هم می‌بینیم مثلا شرکتی مثل دیوار ثبت شد که الان چندین میلیارد قیمتش اسنپ و به هر صورت با سیستم باید جلو برید و ببینید در جامعه مردم چه چیزی نیاز دارن. حالا در هر رشته به حال کشاورزی گرفته، رشته فنی گرفته، هر رشته که توانایی دارین باید ببینید خلأ بازار چیه، مشکلات بازار کجاست و راه حل ارائه بدیم. مردم الان به دنبال راه حل هستن. حالا راه حل های اقتصادی، راه حل هایی که مربوط به تغذیه‌شون و سلامتشون میشه، راه حل هایی که مربوط به بهتر شدن کیفیت زندگیشون میشه. شما باید خدماتی بدین که این راه حل‌ها رو ارائه بده و دیگه دوران دلال بازی همونطور که قبلا هم گفتم تمام شده دیگه. پول مفت در نمیاد، پول مفت تو مملکت نیست و دورانش تموم شده. برای همین خیلی از پول‌ها کسانی که در این دایره به حال غیر منطقی ثروتمند شدن، مخصوصا تو 20 سال گذشته ثروتاشون رو یخ نوشته شده. یعنی در یک دایره اومدن به اینها یک ثروتی رو در کاغذ بهشون دادن، هم نشستن ماشین حساب گرفتن دستشون، میگن خونم اینقدر میارزه، زمینم اینقدر میارزه، ماشینم اینقدر میارزه، اینقدر. ولی اینا همش یک سرمایه حبابی هست که به زودی این آدما هم الان هم مشخصه ولی اینها باور نمیکنن. به زودی قیمت همه اینها راکت خواهد شد و دولت‌ها با وضع قوانینی بر روی خرید و فروش این ملک و املاک و مستقلات شما رو محدود میکنه و این سرمایه شما عملاً به هر حال اندازه اون چیزی که فکر میکنید نیست و متوجه خواهید شد که رو حبابه. برای همین تو این دنیا باید درآمدزایی داشته باشیم و کسانی زرنگن که برخلاف گذشته که به واسطه رانت و فساد و دلالی و به قول معروف ما بهش میگیم نوکیسگان اقتصادی ریختن تو بازار و هر کسی با یه دسته چک میرفت تو بازار، چک میداد، جنس میخرید از چین و ترکیه و اون جنس وارد میکرد. زمانی که مردم به اصطلاح پولهای نفتی در بازار به قول معروف قوطه ور میشد دیگه دورانش گذشته. یعنی از یه نظر میشه بگی یه دوران خیلی خوبی میخواد بشه، از یه نظر هم میشه بد. دوران خوب برای کسی میشه که شما باید تلاش کنی و بر اساس قابلیتات و بر صورت اون هوش و ذکاوتی که داری درآمدزایی کنی. و برای کسایی که یاد گرفته دارن رانت دولتی استفاده کنن، پول مفت در بیارن، جنس رو بخرن، بخوابن روش و دلالی کنن، این دورانشون دیگه تموم شد. یه دوران رویایی بودش براشون که تموم شد و یه دوران بعدی هم هستش که خب دیگه هی فضا داره بسته تر میشه و این کنترل‌ها داره بیشتر میشه. میگم بر اساس اینکه ببینید در کدوم سمت بازی هستین این قضیه براتون فرق میکنه. به هر صورت بازم زیاد شو تلاش میکنیم، گفتیم تو 10 دقیقه ببندیم، کاتش بزن.
ارزم به حضور شما که این یک مختصر بود درباره طلا و سرمایه‌گذاری. دقت کنید طلا خریدن برای مسئول نگه داشتن سرمایه‌تون از تورم هست. درآمدزایی منظور ما نیست و ما اصولاً در مورد درآمدزایی تا به الان صحبت نکردیم، چون واقعا گفتمان پیچیده‌ای هست و نیاز به المان‌هایی داره که برای هر شخص فرق می‌کنه.